به نام خدا، امید زندی هستم، دانشجوی کارشناسی ارشد مهندسی برق گرایش کنترل در دانشگاه علم و صنعت ایران. خوشحال هستیم که با یکی دیگه از مجموعه های آموزشی فرادرس در خدمت شما هستیم. در این آموزش قصد داریم که به مبحث طراحی فیدبک حالت بهینه عصبی برای سیستم های غیرخطی بپردازیم. ما در دروس مختلفی مثل کنترل خطی و کنترل مدرن به سیستم های غیر خطی برخورد نمودیم. اپروچی که در اون درس ها برای کنترل سیستم های غیر خطی استفاده می کردیم به این صورت بود که سیستم غیر خطی رو در اطراف نقطه کارش خطی سازی می کردیم و سپس بر اساس روش های خطی یک کنترل کننده خطی مثل PID و یا فیدبک حالت بهینه رو برای اون طراحی می کردیم. اما مشکلی که اینجا پیش میاد اینه که اعتبار کنترل کننده خطی که طراحی کردیم تنها در اطراف در ناحیه خیلی کوچیکی در اطراف نقطه کار سیستم غیر خطی جوابگو خواهد بود و در صورتی که تغییرات نقطه کار سیستم غیر خطی خیلی زیاد باشه و همینطور درجه سیستم غیر خطی بالا باشه، در این صورت کنترل کننده خطی ممکنه نتونه سیستم غیر خطی رو کنترل بکنه. برای همین ما اومدیم یک سیستم غیرخطی در این آموزش در نظر گرفتیم که دارای نقاط کار متعددی هست که به مرور بین نقاط کار مختلف در واقع سویچ انجام خواهد شد و سپس با دریافت نقطه کار سیستم غیرخطی ماتریس بهره حالت فیدبک حالت بهینه که در اصطلاح LQR هست طراحی میشه و سپس یک شبکه عصبی رو به نحوی آموزش میدیم که با دریافت نقطه کار سیستم غیر خطی به صورت اتوماتیک و آنلاین ماتریس بهره حالت LQR رو برای ما تنظیم بکنه. در قدم اول نیاز داریم که با توجه به اینکه پلنت یک پلنت واقعی هست، در قدم اول نیاز داریم که با مشخصات پلنت آشنا بشیم، سپس مدل سازی ریاضی بخش‌های مختلف رو انجام بدیم، سپس باید نقطه کار سیستم رو باید مشخص بکنیم، به ازای یک نقطه کار مشخص سیستم خطی شده رو به دست بیاریم و سپس یک برنامه بنویسیم که با دریافت نقطه کار ماتریس بهره حالت LQR رو محاسبه بکنه و در نهایت هم باید یک شبکه عصبی رو به نحوی آموزش بدیم که با دریافت نقطه کار سیستم غیر خطی ماتریس بهره حالت رو برای ما تنظیم بکنه، به نحوی که بتونیم سیستم غیر خطی رو در یک رنج وسیع‌تری بتونیم کنترل بکنیم. پلنتی که در نظر گرفتیم تعلیقه گوی مغناطیسی هست که ساختارش رو در شکل مشاهده می کنید. داره بخشای الکتریکی و مکانیکی هست که وظیفه بخش الکتریکی به این صورت هستش که توسط یک درایور جریان لازم در سیم پیچ به نحوی ایجاد خواهد شد که میدان مغناطیسی که در داخل سیم پیچ ایجاد میشه باعث بشه که نیرویی به گوی وارد بکنه که بر دقیقاً با نیروی گرانش زمین بر گوی هم اندازه باشه که باعث بشه که گوی به حالت تعادل در بیاد. وظیفه ای که در واقع کنترل کننده در این حالت بر عهده داره اینه که علاوه بر این که گوی رو در نقطه کار مشخص دلخواهی که ما بهش میدیم در این موقعیت ثابت نگه داره، اینه که بتونه بر اختشاشات خارجی هم بتونه غلبه بکنه. پس سیستم تعلیق گوی مغناطیسی شامل یک بخش الکتریکی هست که در واقع یک میدان مغناطیسی ایجاد میکنه که این میدان مغناطیسی بر گوی نیرو وارد میکنه و جریان اون رو باید به نحوی تنظیم بکنیم که نیرویی که میدان مغناطیسی به سمت بالا وارد میکنه با نیروی گرانش زمین به سمت پایین با هم برابر باشن که گوی با حالت تعلیق در بیاد. و یک بخش مکانیکی هم شامل گوی هست که میتونه در راستای قائم جابجا بشه. بلوک دیاگرام سیستم تعلیق گوی را در این شکل مشاهده می کنید. بخش الکتریکی شامل یک سیم پیچ هست و یک منبع ولتاژ که با تنظیم منبع ولتاژ جریان لازم برای به تعلیق درآوردن گوی تنظیم میشه. طبیعتاً چون ما یک سیم پیچ داریم، مداری که در بخش الکتریکی داریم شامل یک مقاومت و یک سلف هست که سلف دقیقاً برابر به
اندوکتانس یا سلف سیم پیچی است که استفاده کردیم که بستگی به نوع سیم، بستگی به در واقع هسته‌ای که در داخل سیم پیچ قرار میگیره و بستگی به تعداد دورهای سیم پیچی داره و همینطور مقاومت دی سی سیم پیچ رو هم با آر نشون میدیم و بخش مکانیکی هم شامل گوی هست که در راستای قائم میتونه جابجایی انجام بشه و ما جابجاییشو با وای نشون میدیم و وظیفه کنترل کننده در این حالت اینه که ابتدا با استفاده از سنسور که موقعیت گوی سنس میشه، موقعیت سنس شده وارد کنترل کننده میشه و سپس کنترل کننده جریانی که وارد سیم پیچ میشه رو کنترل میکنه به نفعی که گوی در موقعیت دیزایرد یا در موقعیت مطلوب قرار بگیره. خب میایم مدل سازی ریاضی رو انجام میدیم. ابتدا بخش الکتریکی، خب طبیعتاً با استفاده از قانون KVL به راحتی ما میتونیم یک مدل برای بخش الکتریکی به این صورت به دست بیاریم. V مساوی با جریان ضرب در R که R مجموع RL و RS هست به علاوه ولتاژ سلف که ولتاژ سلف هم متناسب با مشتق جریان سلف است، یعنی به علاوه L DI به DT. RSی که اینجا هست در واقع RLی که اینجا هست دقیقا برابر مقاومت سیم پیچ هست و RS هم مقاومت های اضافه ای هست که ممکنه که به صورت سری با سیم پیچ قرار گرفته باشه. ممکنه که ما برای اندازه‌گیری جریان سیم پیچ بیایم از اندازه‌گیری ولتاژ استفاده کنیم، به این صورت که یک مقاومت خیلی کوچیکی RS به صورت سری با سیم پیچ قرار میدیم و ولتاژ دو سر اون رو اندازه‌گیری میکنیم و سپس در داخل برنامه تقسیم بر RS میکنیم که جریان سیم پیچ به دست بیاد. پس RL علاوه RS برابر به کل مقاومت هایی هست که در داخل مسیر حلقه بسته الکتریکی وجود داره. خب این بخش الکتریکی هست. حالا باید بخش مکانیکی هم مدل بکنیم. خب بخش مکانیکی رو میتونیم با استفاده از قانون نیوتن مدل سازی بکنیم به این صورت که برایند نیروهایی که بر گوی وارد میشه برابر شتاب جسم ضرب در جرم جسم است، یعنی برایند نیروها برابر ام ضرب در ای هست که ای شتاب جسم است که طبیعتاً شتاب جسم هم برابر وای دبل دات هست. حال چه نیروهایی به این گوی وارد میشه؟ طبیعتاً یک نیرو نیروی وزن ام جی هست که گوی رو به سمت پایین میکشه و یک نیرو هم به سمت بالا هست که در واقع گوی رو به سمت سیم پیچ جذب میکنه. پس نیروی به سمت پایین MG هست و نیرویی که سیم پیچ یا کویل به سمت بالا وارد میکنه رو با F نشون میدیم که در کتابای الکترومغناطیس میتونیم در واقع اثبات بکنیم که نیرویی که یک در واقع سیم پیچ به یک گوی در راستای محورش وارد میکنه متناسب با مربع نسبت جریان سیم پیچ به موقعیت گوی هست، یعنی نیروی که کویل یا سیم پیچ به گوی وارد میکنه برابر کی اف ضرب در آی تقسیم بر وای به توان دو هست. پس طبق قانون دوم نیوتن برایند نیروهای وارد بر جسم یعنی ام جی منهای کی اف ضرب در آی تقسیم بر وای به توان دو برابر ام ضرب در ای یا شتاب جسم است که ام جرم گوی هست و شتاب جسم هم برابر با دی به توان دو وای تقسیم بر دی تی به توان دو هست. پس به این راحتی ما تونستیم بخش الکتریکی و مکانیکی رو مدل سازی بکنیم. حال ما با استفاده از این روابط میتونیم جریان لازم برای اینکه گوی در یک نقطه مشخصی قرار بگیره رو محاسبه بکنیم. یعنی فرض کنیم که بخوایم گوی در یک نقطه مشخص که اسمش رو وای اس اس گذاشتیم در اون نقطه به حالت تعلیق در بیاد. خب وقتی در واقع جسمی با حالت تعلیق یا به حالتی وقتی که برایند نیروهای وارد بر جسم صفر بشه به این معنی که در واقع گوی نوساناتی نداشته باشه، جابجایی نداشته باشه، در این حالت چون ما تغییراتی در سیستم نداریم پس مشتقات همه برابر صفر میشن. پس دی آی به دی تی و همینطور وای دبل دات هم برابر صفر خواهد شد. این در واقع برایند نیروها صفر میشه. وقتی برایند نیروها صفر شد باعث میشه که گویی نوساناتی در راستای قائم نداشته باشه.
پس اگه فرض کنیم که بخوایم GUI در نقطه YSS به حالت تعلیق در بیاد، باید برند نیروها صفر بشه و همینطور جریان هم نوساناتی نداشته باشه. پس VSS برابر I ضرب در RL علاوه RS علاوه LDI به DAT هست، که چون گفتیم به حالت تعادل در بیاد، پس به این در واقع در این حالت جریان هم، جریان سیمپیچ هم به اندازه‌ای هست که نیرویی که به گوی وارد میکنه دقیقا با نیروی وزن با هم برابر هستن و گوی به حالت تعلیق در میاد. پس جریان هم نباید نوساناتی داشته باشه. پس دی آی به دی تی هم باید برابر صفر بشه و همینطور برند نیرو هم باید صفر بشه. پس با استفاده از این رابط ما میتونیم آی اس اس و وی اس اس رو به نحوی به دست بیاریم که گوی در یک نقطه مشخص به اسم وای اس اس به حالت تعلیق در بیاد. پس با حل این معادلات میتونیم نتیجه بگیریم که آی اس اس برابر وای اس اس ضرب در رادیکال ام جی تقسیم بر کی اف باید باشه و همینطور وی اس اس هم از معادله اول باید برابر آی اس اس ضرب در آر ال به علاوه آر اس باید به دست میاد. یعنی در واقع وقتی ولتاژ دی سی وی اس اس رو به سیم پیچ اعمال میکنیم، باعث میشه که جریان آی اس اس در داخل سیم پیچ ایجاد بشه و جریان آی اس اس هم باعث میشه که در واقع نیرویی که به گوی وارد میکنه دقیقا برابر با ام جی بشه و باعث بشه که برآیند نیروهایی که به جسم وارد میشه صفر بشه و در نتیجه در همون نقطه وای اس اس گوی به حالت تعلیق در بیاد، چرا که برآیند نیروها وقتی برابر صفر باشه پس جابجایی و سرعت و شتابی در جسم ایجاد نمیشه و جسم به حالت تعلیق در خواهد آمد. حال معادلات سیستم تعلیق مغناطیسی گوی رو به این صورت به دست آوردیم. حال میخواهیم با تعریف متغیرهای حالت جریان سلف یا جریان کویل، جابجایی گوی وای تی و سرعت جابجایی یعنی وایداد تی، ما میتونیم معادلات بخشای الکتریکی و مکانیکی رو به فرم فاز حالت بنویسیم. x1 دات که در واقع آی دات هست طبق این رابطه برابر وی منهای آی ضرب در آر ال علاوه آر اس تقسیم بر ال به دست میاد، که دقیقاً معادل سطر اول x دبل دات هست. x2 دات هم که دقیقاً برابر وای دات هست برابر x3 به دست میاد و x3 دات هم که برابر وای دبل دات هست طبق این رابطه به دست میاد. خب طرفین سمت چپ و راست رو تقسیم بر m میکنیم و وای دبل دات برابر جی منهای کی اف تقسیم بر m ضرب در i تقسیم بر وای بتان 2 به دست میاد. پس فرم فاز حالت سیستم غیر خطی رو به این صورت به دست آوردیم که اگه بیایم در واقع ماتریس اول رو به اسم F بشناسیم و ماتریسی که در V ضرب میشه رو با G نشون بدیم، در این صورت فرم فاز حالت به صورت X مساوی با Fx به علاوه Gx V به دست میاد که به فرم به اصطلاح افاین میگن، که برای همچین ساختاری میتونیم از کنترل کننده های غیر خطی مختلفی مثل کنترل فیدبک لینیرایزیشن یا سلایدینگ مود و یا کنترل کننده های غیر خطی دیگه میتونیم به راحتی با داشتن این ساختار میتونیم کنترل کننده غیر خطی طراحی بکنیم. اما هدفمون در اینجا طراحی کنترل کننده غیر خطی نیست و میخواهیم که در واقع با خطی سازی یک کنترل کننده خطی طراحی بکنیم و سپس یک شبکه عصبی رو به نفع آموزش بدیم که پارامترهای کنترل کننده خطی رو به نفع آپدیت بکنه که در رنج وسیع از نقاط کاری مختلف بتونیم سیستم غیر خطی رو کنترل بکنیم. در نهایت مدل فضای حالت سیستم غیر خطی به صورت xsat مساوی با f به علاوه g ضرب در v به دست میاد، که v ورودی این سیستم هست که در واقع ولتاژی هست که به دو سر کویل اعمال میشه که باعث بشه که یک جریان i در کویل برقرار بشه که ما به واسطه i بتونیم موقعیت رگوی رو کنترل بکنیم. F برابر منهای RL علاوه RS تقسیم بر L ضرب در X1 هست و X3 سطر دومش و سطر سوم هم برابر G منهای KF تقسیم بر M ضرب در X1 تقسیم بر X2 بتان 2 به دست میاد و G هم برابر 1 الوم 0 و 0 به دست میاد. این در واقع با مقایسه فرمی که در اینجا به دست آوردیم و فرمی که در واقع
با تعریف متغیر حالت IT، YT و Y.T فرم فاز حالت سیستم غیر خطی به این صورت به دست میاد و ما پارامترهای سیستم رو به این صورت تعریف میکنیم. یعنی فرض میکنیم که سلف دارای مقدار ممیز 41.25 هنری هست، مقدار سلف سیم پیچ رو نشون میده، مقاومت سیم پیچ برابر 10 اوم هست و مقاومت RS که برای اندازه‌گیری جریان سیم پیچ به صورت سری با سیم پیچ قرار داده شده برابر 1 اوم در نظر میگیریم، ثابت نیرو KF برابر 32.654 میلی نیوتن ضرب در میلیمتر مربع تقسیم بر آمپر به تان 2 هست، شتاب جاذبه زمین برابر 9810 میلیمتر تقسیم بر ثانیه به تان 2 هست و جرم گویی هم برابر 68 گرم یا 68 هزارم کیلوگرم در نظر میگیریم. دقت کنید که در هنگام شبیه‌سازی باید واحدها با هم در تناسب باشن، این واحده رو باید به صورت مناسب همه رو در یک واحد، مثلا واحد SI باید وارد بکنیم. پس تا اینجا ما میاییم شبیه‌سازی سیستم حلقه باز رو انجام میدیم و ویژگی های اون رو از نظر پایداری و در واقع پایداری نقطه کار بررسی میکنیم. وارد نرم‌افزار مطلب میشیم و یک بلوک سیمولینک جدید باز میکنیم. ابتدا بلوک سیمولینک رو ذخیره میکنیم و اسم بلوک رو مدل میذاریم. یک انتگرال گیر به بلوک اضافه میکنیم. و اگه بیایم فرض کنیم که اینجا متغیرهای حالت باشه، پس اینجا با توجه به اینکه از انتگرال گیر عبور میکنه برابر دات ایکس هست یا ایکس دات هست و طبق مدل سازی غیر خطی سیستم در فضای حالت ایکس دات برابر اف ایکس علاوه جی ایکس وی به دست میاد که در واقع طرف راست هم تابع ایکس هست و هم تابع وی هست. پس باید اینجا مدل غیر خطی رو وارد بکنی. برای همین از یک در قسمت User Defined Function از یک MATLAB Function استفاده می کنیم. خروجی MATLAB Function برابر DX هست و ورودی هاش هم X و V هست. به این ترتیب X رو به بلوک MATLAB Function وارد می کنیم و V هم از این طریق وارد میشه. اسم MATLAB Function رو مدل میذاریم و اسم در واقع بلوک مطلب فانکشن رو هم تغییر میدیم و به اسم مگنتیک لویتیشن یا تعلیق مغناطیسی گویی اسم گذاری میکنیم. ورودی VSS رو باید مشخص بکنیم. VSS که مقدارش رو برابر VSS در نظر میگیریم و در یک جای دیگه VSS رو مقداردهی میکنیم. شرایط اولیه رو هم در نظر میگیریم. دقت کنیم که متغیر حالت برابر جریان، جابجایی و سرعت جابجایی بود. پس اول ISS وارد میشه، بعد YSS، بعد سرعت جابجایی که برابر صفر است. دقت کنیم که میخواییم شبیه سازی رو در یک نقطه کار مشخص انجام بدیم. پس شرط اولیه رو دقیقاً برابر نقطه کار تغییر میدیم که برابر نقطه کار در نظر میگیریم که در واقع باعث بشه که دینامیک سیستم تغییراتی نداشته باشه و گویی به حالت تعلیق در بیاد. یعنی وایتی دقیقاً هماره برابر به YSS به دست میاد. خب حال DX رو باید به دست بیاریم. خب DX ابتدا مشخص میکنیم که یک ماتریس 3 در 1 هست که المان اولش یعنی دی ایکس 1 برابر منهای آر ال به علاوه آر اس تقسیم بر ال ضرب در ایکس 1 هست به علاوه 1 تقسیم بر ال ضرب در وی، دقیقا برابر سطر اول ایکس دات هست. منهای آر ال به علاوه آر اس تقسیم بر ال ضرب در ایکس 1 به علاوه 1 الوم وی.
دی ایکس دو برابر ایکس سه هست و دی ایکس سه هم برابر جی منهای ثابت نیرو که اف تقسیم بر ام ضرب در جریان تقسیم بر موقعیت، که جریان برابر ایکس یک هست و موقعیت هم ایکس دو هست. پس به این ترتیب معادلات سیستم غیرخطی رو وارد کردیم. تنها چیزی که میمونه پارامترها هست، این پارامترها رو باید به درستی وارد بکنیم. خب L برابر ممیز 41.25 هنری هست. ممیز 41.25 واحدش برابر هنری هست. RL برابر 10 اوم هست. RS هم که گفتیم برای اندازه‌گیری جریان از ولتاژ استفاده می‌کنیم، پس به همین دلیل یک مقاومت کوچک RS با کویل سری می‌کنیم که این مقاومت کوچک برابر 10 در نظر می‌گیریم و دقت کنیم که باید نسبت به RL خیلی کوچکتر باشه. KF برابر 32.654 هست. KF برابر 32.654 هست و دقت کنید که حتما باید واحدها هم با هم یکسان باشن، یعنی اینجا میلی نیوتن در میلی متر مربع تقسیم بر آمپر به تانه 2 هست. اگه ما جریان رو بر حسب آمپر وارد بکنیم و پس باید در واقع برای اینکه KF رو بر حسب واحد SI بنویسیم، باید KF رو ضرب در 10 به تان منهای 9 بکنیم، چرا که در اینجا میلی نیوتن برای اینکه تبدیل به نیوتن بشه باید ضرب در 10 به تان منهای 3 بشه و همینطور میلی متر مربع هم برای اینکه به صورت تبدیل به متر مربع بشه باید ضرب در 10 به تان منهای 6 بشه. پس در کل باید KF رو ضرب در 10 به تان منهای 9 بکنیم. پس 32.654 ضرب در 10 به تان 9 که واحدش تبدیل بشه به نیوتن در متر مربع تقسیم بر آمپر به تان 2. جی هم برابر 9810 میلی متر تقسیم بر ثانیه به تان 2 هست که برای اینکه به واحد SI تبدیل بشه باید ضرب در 10 به تان منهای 3 بشه. 9810 ضرب در 10 به تان منهای 3 که واحدش برابر متر تقسیم بر ثانیه به تان 2 هست و جرم جسم هم برابر ممیز 68 هزارم کیلوگرم هست. خب به این ترتیب ما شبیه‌سازی در واقع پارامترهای سیستم غیرخطی رو و همینطور معادلات سیستم غیرخطی رو وارد کردیم و الان چیزی که میمونه اینه که ایکس صفر یا شرایط اولیه انتگرال گیر رو وارد بکنیم. خب من پارامترهایی که در اینجا وارد کردیم رو یه جای دیگه باید کپی بکنیم که ISS و VSS رو در اینجا تغییر بدیم. برای وارد کردن شرایط اولیه میایم از قسمت فایل Model Properties در قسمت Callbacks Initial Function اینجا میایم شرایط اولیه رو وارد میکنیم. خب YSS رو فرض میکنیم که در موقعیت 10 میلیمتر بخواییم گویی رو به حالت تعادل در بیاریم. خب 10 میلیمتر برابر 1/100 هست بر حسب متر. در نتیجه حرف اول YSS رو به صورت بزرگ نشون میدیم. در نتیجه ISS برابر YSS ضرب در رادیکال یعنی SQRT KF تقسیم بر M به دست میاد. رادیکال ام جی اینو اصلاح میکنم، ام ضرب در جی تقسیم بر کی اف و همینطور وی اس اس هم برابر آی اس اس ضرب در مجموع مقاومت ها به دست میاد، یعنی برابر آر ال به علاوه آر اس به دست میاد. خب پس به این ترتیب ما در واقع با فرض این که YSS بخوایم در موقعیت 10 میلیمتر یا 1/100 متر در واقع بخوایم به حالت تعلیق در بیاد، پس باید جریان سیم پیچ و ولتاژی که به سیم پیچ اعمال می‌کنیم طبق این رابط باید به دست بیان. حال میمونه تنظیم پارامترهای شبیه سازی که برای تنظیم پارامترها هم وارد سیمولینک کانفیگوریشن میشیم.
مدت زمان شبیه‌سازی رو برابر 100 ثانیه در نظر می‌گیریم و نوع حل رو فیکس استپ در نظر می‌گیریم و در واقع بهتره که نوع حل رو متغیر در نظر بگیریم و ماکسیموم استپ سایز رو هم برابر 1 میلی ثانیه در نظر می‌گیریم و بقیه تنظیمات رو به حالت دیفالت در نظر می‌گیریم. حال شبیه‌سازی رو انجام میدیم. خب برای اینکه متغیر حالت رو هم ببینیم یک اسکوپ اضافه می‌کنیم. حال بلوک آماده هست که شبیه‌سازی رو انجام بدیم. پس در واقع این بخش بیان کننده در واقع مدل غیرخطی بلانت است که در ورودی VSS هست و خروجی ها هم متغیر حالت XT هستند که جریان جابجایی و سرعت جابجایی رو مشخص می کنن و شرایط اولی رو هم برابر ISS, YSS و 0 در نظر گرفتیم که ISS جریان سین پیچ هست که باعث میشه که برایند نیروهای وارد بر گوی 0 بشه و باعث بشه که جسم در موقعیت YSS به حالت تعلیق در بیاد و برای مقدار دهی ISS, VSS و YSS هم ما آمدیم از قسمت Model Properties در قسمت Callbacks. در این قسمت Initial Function ما پارامتر رو وارد کردیم. دقت کنید که در قسمت Callbacks این ویژگی رو داریم که در واقع تعیین کنیم که قبل از اینکه بلوک سیمولینک شبیه سازی بشه بیاد این برنامه هایی که در اینجا هست انجام بشه و همینطور مثلا میتونیم در قسمت Stop Function هم تعیین بکنیم که بعد از اینکه شبیه‌سازی بلوک سیمولینک انجام شد بیایم در این قسمت یک سری برنامه‌های دیگه بنویسیم که عملیات پس از شبیه‌سازی انجام بشه. خب شبیه‌سازی رو انجام میدیم. از طریق اسکوپ میتونیم متغیر حالت رو ببینیم. خب ظاهراً یک مشکلی در برنامه ایجاد شده که باعث شده که متغیر حالت سیستم از حالت تعادل خارج بشن. خب میریم داخل بلوک مگنتیک لویتیشن یا بلوک مدل. اینجا دقت کنید که ما اینجا در واقع یک توان دو رو فراموش کردیم بنویسیم. خب مدل رو اصلاح کردیم و دوباره برمیگردیم شبیه سازی رو دوباره انجام میدیم. با یه بار کلیک کردن بر روی سیم کشی بلوک سیمولینک هنگامی که بلوک سیمولینک در حال اجرا هست میتونیم سیگنال هایی که در اون سیم در جریان هستن رو مشاهده کنیم. اینجا مشاهده میکنیم که در واقع متغیر حالت بر روی 1.43 و 1 و 0 ثابت باقی موندن. در واقع YSS برابر 1 بود که در واقع نقطه مرجع گویی رو مشخص میکرد که برابر 10 میلیمتر هست و اگه بخوایم گویی در حالت 10 میلیمتر در موقعیت 10 میلیمتر به حالت تعلیق در بیاد ما باید جریانی به اندازه 1.43 آمپر در سیم پیچ برقرار بکنیم. خب البته یک اصلاح دیگه میتونیم در اینجا انجام بدیم، یعنی مدار رو بهبود بدیم. بیایم از قسمت سینک یک تو ورک اسپیس انتخاب بکنیم که با استفاده از این بلوک ما بیایم در واقع متغیرهای حالت رو به ورک اسپیس انتقال بدیم، به فرمت استراکچر وی تایم با اسم اوت انتقال بدیم که در واقع بعد از این که سیمولینگ شبیه سازی شد نمودارهای متغیر حالت به صورت اتوماتیک رسم بشن و در واقع میتونیم بیاییم در اینجا یک ماکس هم اضافه بکنیم که سیگنال ورودی یعنی وی رو هم به ورک اسپیس انتقال بدیم که نمودار تغییرات وی رو هم رسم بکنیم. خب بعد از اینکه شبیه سازی بلوک سیمولینک انجام شد متغیرهای حالت و ورودی وی به ورک اسپیس انتقال داده خواهند شد و ما میتونیم از طریق ورک اسپیس یک برنامه بنویسیم که به صورت اتوماتیک این نمودارها رسم بشن. برای همین برمیگردیم به قسمت Model Properties و برنامه‌هایی که می‌خواهیم که بعد از اینکه شبیه سازی سیمولینک تموم شد اون برنامه ها اجرا بشه در قسمت استاپ فانکشن می نویسیم. خب می خواهیم که یک فیگوری باز کنیم که در قسمت اول این در سابپلات 2.1.1 بیاییم متغیر حالت رو رسم بکنیم. خب پلات متغیر حالت در واقع خروجی این بلوک در داخل بلوک در واقع ساختار
آوت هست که به فرم استرکچر هم هست، استرکچری که زمان هم در داخلش هست. پس ابتدا باید محور افقی رو زمان قرار بدیم که آوت دات تایم زمان رو مشخص میکنه و حال باید بیایم متغیرهای حالت دوم و سوم رو رسم بکنیم، چرا که متغیر حالت سوم سرعت هست که ما در